این یه فن کولر پنجره‌ایه که می‌خوایم با هم دیگه بازش کنیم ببینیم توش چیه. احتمالاً توش موز باشه، ولی می‌خوایم بازش بکنیم و بلبورینگاشو عوض کنیم و قدم به قدم با هم بریم جلو تا قضیه رو دستمون بیاد. واسه شروع کار ما باید علامت بزنیم. چجوری؟ اینجا رو یه خط می‌کشیم، ادامه میدیم تا پایین که این زمانی که خواستیم ببندیم روی خط بیفته. و ما میدونیم که این قسمت بلووره، پس روی پوسه پشتی می‌نویسیم بلوور که بدونیم و میدونیم این شافت به قسمت بلوور وصله. اینجا رو علامت میزنیم که زمانی که خواستیم باز کنیم و ببندیم جابجا نبندیم، یعنی این قسمت نیفته جای این قسمت، چون اگه اینجوری بشه دور برعکس میشه. خب تو مرحله بعدی باید پیچاشو باز کنیم. حالا با احتیاط چند تا ضربه میزنیم. اگر توجه کنین یه واشر پلاستیکی داره و یه واشر فنری که اینا باید توی همدیگه بیفتن تا جلوی لغزش یا هر چیزی رو بگیرن. این هم شفتش. ببینید این شفت خیلی تمیزه، ولی اگر این شفت کثیف بود شما حتما باید اینو خوب سنباده کاری کنید تا این بلبورینگ راحت در بیاد. پشت این بلبورینگا رو اگه دقت کنین یه خاری وجود داره که ما باید اینو در بیاریم. پیشگوشتی و چکش، ببینید این خارا اینجوری در اومد. تو مرحله بعدی باید از بلبورین کش استفاده کنم. من این بلبورین کش رو خودم درست کردم. این به این راحتی میره داخل، میشینه اینجا. حالا واسه جا زدنش هم خارا رو برگردونیم سر جاشون که بلبورین خیلی پایین نره. 2 تا ضربه میزنیم خیلی راحت. اینو میذاریم سر جاش. من یه لوله مخصوص خودم درست کردم، میذارم سر این، چند تا ضربه میزنم. خب ما طوری که علامت زده بودیم این شافت میفته داخل. حالا اینو راحت میاریم داخلش. حواسمون به این فنرهای داخلش هم هست که نیفتن و علامتی که زده بودیم، ببینید این علامتی که اینجا زده بودیم میاریمش روبروی این و جا میزنیم. چند ضربه آروم، بعد جا افتاد و حالا شروع میکنیم به بستن پیچاش. دیگه پیچا رو پشت سر هم دیگه میذاریم داخل و شروع میکنیم به بستن و همین راحتی. اگه این پست مفید بود ذخیره‌اش کو، شیرش کو واسه دوستانت. موفق باشید.